با سلام، آنا نامجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 1 درس 11 سی رو با هم شروع میکنیم. تاپیک درسمون در ارتباط با men, women and the internet هست. ببینید من دارم تلفظ اینترنت رو تیش رو حذف میکنم و میگم اینترنت، یعنی در اصل تی توی امریکن لهجه امریکن حذف میشه و خونده نمیشه اگر بعد از ان بیاد. مثلا شما اینترنشنال رو که اگه بخواین درست امریکن تلفظ بکنین چی میگین؟ تلفظ اینترنشنال بگین، تش رو حذف کنین، درسته اینترنشنال. اینترنشنال اینترنت. اوکی. خب نکته بعدی این هستش که ما همیشه برای اینترنت همیشه حرف آرتیکل د میذاریم. پس من میگم مثلا I'm searching the net. the net مخفف همون اینترنت هست. من دارم اینترنت رو چک میکنم. I'm searching the net in order to find some information about something. خب من اینجا رو یکم زوم بکنم ببینیم درسمون دقیق تر راجع به چیه. Vocabulary and pronunciation. The internet. Do you ever visit any of the websites on this page? Or websites like them? How much time do you spend a day on internet? چقدر وقت صرف میکنین برای اینکه توی اینترنت وقت بذارین؟ How much time. ببینید time با کلمه spend میاد. How much time do you spend a day on the internet? On the internet. یادتون باشه با on حرف اضافه on بذارید. Do you use it mainly for your work, studies or for pleasure? میگه آیا شما به صورت عمده عموماً برای کار ازش استفاده میکنین یا برای درس استفاده میکنین یا برای pleasure یا همون خوشگذرونی و وقت گذرونی؟ Look at some words in phrases. به این کلمه ها و عبارات phrases related to the internet. میگه به این کلمه و عبارات هایی که ربط داره به اینترنت دقت بکنید. Match them with their definitions. میگه با definition یا همون تعریفشون مچشون بکنید. اولین کلمه ما attachment هست. من اینجا attachment رو براتون هایلایتش بکنم. خب attachment با من تکرار بکنین. attachment. بعدی download. Next is Google. This is not Google. No, that's Google. login. با این کلمه آشنایی دارید. هر وقت که خواستین توی مثلا ایمیلتون وارد بشین یا توی همین یوتیوبی که من میخوام وارد بشم باید لاگین بکنم. توی اینستاگرامتون لاگین وارد کردن یا همون وارد شدن. online. search for. Skype یه پلتفرمی هست که میتونین ازش استفاده بکنین برای مثلا درس خوندن با دوستاتون. میتونین ویدیو کال بکنین یا کلاسای آنلاین برگزار بکنین که من هم کلاسای آنلاینم رو توی اسکایپ برگزار میکنم. اگر تمایل دارین به اینکه کلاس با من بردارین میتونید با شماره من تماس بگیرین یا همینجا میتونین برای من کامنت بذارین. من پاسخ شما رو حتما خواهم داد. سوشال نتورک و کلاسای من توی اسکایپ اتفاقا برگزار میشه. سوشال نتورک همه این سایت هایی که ما توش داریم ارتباط برقرار میکنیم، مثل اینستاگرام، مثل اسکایپ، مثل تلگرام، واتساپ، همه اینا سوشال نتورک هستن. سوشال نتورک. آپلود. شما یه فایلی رو آپلود میکنین اول، بعد مردم میبینن. من الان فیلم ها رو برای شما آپلود میکنم و بعد شما فیلم رو نگاه میکنین. آپلود میکنم توی اینترنت. وای فای. خب بریم ببینیم کلمه های مربوط به اینا تعریفاشون دقیقا کدوم است. میگه under internet adjective یا adverb، صفت یا قید. noun. من اینا رو میخونم، شما اول جواب بدین بعد من براتون میذارم جوابا رو. noun یعنی اسمه. میگه something you send with an email، چیزی که شما
با ایمیلتون میفرستین. مثلا for example a document یه document یا photo یه تصویر. verb این فعل. to move something from your computer to an internet site example photos. میگه که شما to move something from your computer یه چیزی رو از کامپیوترتون موو میکنین، جابجا میکنین to an internet به اینترنت جابجا میکنین. به نظرتون این چی میتونه باشه کلممون؟ خب verb to move اینجا هم دوره فعله. to move something from an internet site to your computer. حالا از اینترنت میارین توی کامپیوترتون چیکار میکنین؟ تصور بکنین شما دکمه چی رو میزنین که از توی اینترنت بیاد به کامپیوترتون؟ میوزیک یا موویز؟ بله همون چیزیه که تو ذهن شماست. verb فعله. to type words into the search engine Google to find information about somebody or something. میگه که یه فعلیه که کلمه تایپ میکنین توی گوگل to find information برای اینکه اطلاعات به دست بیارین درباره یه کسی یا یه چیزی. این مخفف somebody هست. somebody یا something. verb to make a telephone call over the internet میگه که برای اینکه تماس بگیرین با یکی از طریق اینترنت. verb to type your username که username رو تایپ بکنین usually your name and email address and password to begin using a computer or website. میگه که پسورد میزنین برای اینکه شروع بکنین از کامپیوترتون استفاده بکنین برای حالا هر کاری. noun اسم a way of connecting a computer to the internet without wires. میگه اسم یه راهی برای کانکت شدن کامپیوترتون به اینترنت. noun a website that people use to communicate for example Facebook or Twitter etc. یعنی و بقیه. میگه یه وبسایته که مردم استفاده میکنن برای کامیونیکیت کردن، برای ارتباط برقرار کردن، مثل فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و غیره. verb to try to find somebody or something for example on the internet. میگه که یه فعله که سعی میکنین شما یه کسی رو پیدا بکنین یا یه چیزی رو پیدا بکنین for example on the internet. ببینین جواباتون درست شد یا نه. جواب اولی شد online. number 2 attachment. number 3 upload. number 4 download. number 5 Google. number 6 Skype. number 7 login. number 8 Wi-Fi. and number 9 social network. and number 10 search for. بسیار عالی. و این قسمت پارت بعدیش نوشته dictionary abbreviations. dictionary abbreviations یعنی همون چیزی که گفتم مخفف. abbreviation یعنی مخفف. something توی دیکشنری نمی نویسه کامل something، می نویسه STH یا SB somebody. خب بریم پارت بعدیمون ببینیم دقیقاً چه چیزی داریم. توی پارت بعدی speaking و listeningمون هست. من یه دور بخونم ببینیم چی هست. with a partner. حالا شما اگه پارتنر دارین که با پارتنرتون with a partner. خب look at some things that people do on the internet. نگاه بکنین به چیزایی که مردم توی اینترنت انجام میدن. for each one say if you do it often, sometimes, hardly ever or never. برای هر کدوم بگین که دقیقا شما هر کدوم کیا انجام میدین. often اغلب، sometimes بعضی وقتا، hardly ever به ندرت یا هرگز never. حالا این آقای داره میگه که I often send emails for work. What about you? من اغلب ایمیلامو سند میکنم برای کاریم من ایمیل سند میکنم. What about you? شما چطور؟ send personal emails. من personal email میفرستم. قبل از اینکه اینا رو بخونیم خودتون به من بگین چی کار میکنین. What do you do on the internet? شما چی کار میکنین توی اینترنت؟ خب میتونید از این چند تا فریزی که اینجا نوشته استفاده بکنید. مثلا من میگم که خب من خودم به شخصه من توی اینترنت میام درس میدم به دانشجوام. I teach English to my students. English to my students. I hardly ever call somebody for example for pleasure. پس برای pleasure من معمولا خیلی کم زنگ میزنم.
حالا من میخوام بگم من از اینستاگرام هر روز استفاده میکنم. I always use Instagram. I always use Instagram. یا I hardly ever use Instagram. پس من بعد از I گفتم sometimes یا گفتم always یا میگم hardly ever. حالا میخوام بگم اینا رو میخوام دقیقا بعد از این hardly ever اینا بیارم. میگم I hardly ever send personal emails. I always send emails for work. I never read the news. I always buy things on shopping websites. I always buy things on eBay. eBay بچه یه سایتیه مثلا دیجیکالای خودمون میتونین مثلا چیز بخرین. Get sports information. اطلاعات اسپورتی میگیرم. Visit websites about health and medicine. میگه من سایت های health و medicine رو چک میکنم، ویزیت میکنم، ملاقات میکنم. health یعنی سلامتی، medicine راجب پزشکی و اینجور چیزا هستش. Use social networks. من social network رو استفاده میکنم. I use Instagram, I use Facebook, I use social networks. Play games, download music. Visit forums about diet or caring for children. میگه من یه سری سایت ها رو چک میکنم برای دایت، برای اون رژیم غذایی و از مراقبت از بچه ها. Use online banking. من از بانک آنلاین استفاده میکنم یا همون اپلیکیشن هایی که میتونید پرداخت بکنید. Use online maps for directions. من میتونم مپ استفاده بکنم برای راه، مسیرها. و book tickets in hotels online. میگه من رزرو میکنم. book به معنی رزرو کردن. من book میکنم تیکت هامو و هتلمو به صورت آنلاین. خب دیگه اینجا چیزی نداشت. فقط شما تنها کاری که میکنین باید حتما با خودتون بلند صحبت بکنید. حالا من این قسمت رو پلی میکنم براتون، ببینین گوش بدین ببینین چقدر متوجه میشین. 5.36 Today, most people spend a lot of time every day online. But do men and women use the internet in the same way? Research shows that in general, they use the internet in different ways. For example, men and women both use the internet to send emails, but men send more work emails, while women send more personal emails to friends and family. What about online shopping? As you can imagine, women do more internet shopping than men. They often use online stores to buy things for the house, clothes, toys, and so on. Men, on the other hand, prefer buying things on auction sites like eBay. What other sites are more popular with men? News sites are more popular with men than with women. Men also like visiting sports sites where they can find out, for example, game scores. In general, men use the internet a lot for fun. They download music and play games much more than women do. What do women do more than men? Well, women often use the internet to get information about health and medicine. And they are also more interested in websites that give them advice. For example, websites that give advice about how to be good parents, or diet websites that help them to lose weight. They also use the internet for directions much more than men. They use websites like Google Maps when they need to go somewhere new, and they use social networks like Facebook more than men do. Are there some things that both men and women do? Yes, they both use the internet to book tickets for trains and planes and to book hotels. They also both use online banking, for example, to pay bills or make transfers. خب اینجا توی این لیسنینگ ما داشتیم راجع به چی حرف می‌زدیم؟ راجع به این که این اکسپرت، این آدمی که داشت راجع بهش صحبت می‌کرد میگفت که یه اینترویو بود درباره اینکه آقایون و خانوما چقدر از اینترنت استفاده می‌کنن. آقایون بیشتر استفاده می‌کنن، خانوما بیشتر استفاده می‌کنن یا هر دوشون. خب یه بار دیگه خودتون ویدیو رو برگردونین، برید اونجایی که من لیسنینگ رو پخش کردم، مجدد گوش بدین، برای خودتون نوت برداری بکنین و ببینید چقدر متوجه میشین. بعد
برگردین همین جایی که من الان میخوام توضیح بدم، ببینید آیا همون قدری که درسته متوجه شدین یا کمتر یا بیشتر. خب خیلی هم عالیه اگر این کار رو انجام بدین، خیلی پیشرفت بهتری توی لیسنینگتون خواهید کرد. خب من درس رو ادامه بدم. ببینین این قسمت آدیو اسکریپتش گفته Today most people spend a lot of time every day online. مردم امروز خیلی از اینترنت استفاده میکنن هر روزه به صورت آنلاین. But do men and women use the internet in the same way? آیا مردم و زنها به یه اندازه استفاده میکنن؟ میگه research shows. بچه این کلمه خیلی خوبه، این قالب رو داشته باشین وقتی میخواین بگین فلانی گفت یا تحقیقات نشون میده. میگین research shows that تحقیقات نشون میده که research shows that in general به صورت عمومی they use the internet in the different ways. میگه مرد و زنها به صورت متفاوت از هم اینترنت استفاده میکنن. For example, men and women both use the internet to send emails but men send more work emails. میگه مرد و زنها خیلی متفاوتن. For example, men and women both هر جفتشون استفاده میکنن از اینترنت که ایمیل سند بکنن، ولی مردها بیشتر ایمیل های کاری سند میکنن. While women send more personal emails. خانم ها بیشتر ایمیل های پرسونال و شخصی میفرستن to friends and family، به خانواده و دوستاشون. What about online shopping? آنلاین شاپینگشون چطور؟ As you can imagine، همونجور که شما تصور میکنید این قالب ها رو حفظ بکنید بچه. As you can imagine، همونجور که شما تصور میکنید women do more internet shopping. خانم‌ها بیشتر شاپینگشون اینترنتی انجام میدن than men. از آقایون. They often use online stores to buy things for the house. میگه از آنلاین استورها استفاده میکنن که چیز بخرن برای خونهشون یا پوشاک یا تویز، مثلا اسباب بازی و اینجور چیزا و غیره. So on یعنی غیره. Men on the other hand، دوباره این رو حفظ بکنین. On the other hand، از طرف دیگه آقایون prefer ترجیح میدن buying things on auction sites like eBay. میگه مردها بیشتر ترجیح میدن از آکشن سایت خرید بکنن، سایت هایی که حالا مثلا قیمت های پایین تری داره، مثلا میگیم که گذاشتن برای مثلا مزایده، یه همچین کلمه‌ای برای آکشن قشنگ تره. What other sites are more popular with men? چه سایت های دیگه برای مردها محبوب تره؟ میگه news sites are more popular. سایت های خبری براشون محبوب تره with men than with women، از خانوم ها. Men also like visiting sports sites. مردها اسپورت سایت ها رو هم چک میکنن. Where they can find out، جایی که اونم بچه این find out با همه یعنی understand یعنی فهمیدن، جایی که میتونن بفهمن. For example game scores، میتونن اسکور های بازی ها رو در بیارن. مثلا میگیم 2-2 شده 3-2 شده، این بهش میگیم سکور، نمره، یا همون میگن چند شده سکور. In general به صورت عموم men use the internet a lot for fun. مردها اینترنت رو برای فان خیلی استفاده میکنن. They download موزیک دانلود میکنن و play games و بازی میکنن. Much more than women do، بیشتر از خانم ها. What do women do more than men؟ حالا خانم ها بیشتر چی کار میکنن؟ Well, women often use the internet to get information about health and medicine. راجع به health و medicine بیشتر میخوان اطلاعات در بیارن خانم ها. And they also use کجا بودیم؟ They are also more interested in websites that give them advice. بیشتر هم علاقه دارن که به وبسایت هایی برن که بهشون advice میده یا راهنمایی میده، پیشنهاد میده، تیپ میده. For example, websites that give advice about how to be good parents. چجوری میتونید parents پدر مادر خوبی باشین. Or diet websites that help them to lose weight. و diet website یا همون رژیم های غذایی که بتونین وزن کم بکنین. Lose weight، وزن کم کردن. They also use the internet They also use the internet for directions much more than men.
برای دیرکشن و آدرس هم بیشتر استفاده میکنن. They use websites like Google Map when they need to go somewhere new. وقتی میخوان جای جدید برن گوگل مپ استفاده میکنن. خانم ها و آقایون دقیقاً اینا به شماها میخوره؟ دقیقاً شما همین کارا رو میکنین؟ برای من که درست بود، من دقیقاً دیرکشن استفاده میکنم، گوگل مپ. And they use social networks like Facebook more than men. و سوشال نتورک مثل اینستاگرام و فیسبوک بیشتر استفاده میکنن. Interviewers، البته یه چیزی رو بگم، این ریسرچ مال مثلا موقعی که این کتاب نوشته شده، ممکنه الان تحقیقات جور دیگه ای باشه، الان ممکنه فرق بکنه، چون که آقایون هم الان به اندازه خانم ها از اینترنت استفاده میکنن و مثلا توی اینستاگرام خیلی زیاد دیده میشن. Are there some things that both men and women do؟ چیزی هم وجود داره که مرد و خانم ها اندازه هم استفاده بکنن. Yes, they both use the internet to book tickets. برای تیکت بوک کردن، رزرو کردن از اینترنت جفتشون استفاده میکنن، یا برای trains و plane، برای قطار و هواپیما. And they book hotel. هتل رو هم رزرو میکنن. They also both use online banking. آنلاین بانکینگ هم کار میکنن جفتشون برای پرداخت مثلا بیلشون یا صورت حساباشون یا هر چیز دیگه. این هم از این قسمت. درسمون گرامرش در ارتباط با چیه؟ گرامرش آرتیکله. بچه آرتیکل همون a, an و the هست. ببینین a, an و the. کجا ما آرتیکل استفاده می کنیم و کجا آرتیکل استفاده نمی کنیم؟ no article. پس یه سری جاها هست که اصلا آرتیکل نیاز نداره. بریم صفحه 144 تا اینو از روی خود گرامر براتون توضیح بدم. میگه a و an. من زومش بکنم. خب درسته. میگه A و an. What's this؟ A و an کی به کار میره؟ من الان اینجا توی پارت یکم اینجا نوشته we use A or an to say، خب اینم بیاریم این برتر، to say what something is or what job people do. برای شغل ها ما همیشه از A و an استفاده میکنیم. من میگم I'm a teacher, I'm a doctor, I'm an engineer. پس یادتون نره شما حتما باید از A و an برای تایتل شغلیتون استفاده بکنین. خب توی پارت بعدی داره میگه که برای ویک، قبل ویک میگه مثلا میخواین اکسپرشن فریکونسی بدین، میخواین مثلا تایم بدین، میگین 3 بار در روز. این درش میشه در روز، میشه a 3 times a week در هفته، 3 بار در ماه 3 times a month. خب the برای چی به کار میره؟ میگیم که when the speaker and hearer know the thing we are talking. داره میگه وقتی ما میدونیم راجع به چی داریم صحبت میکنیم باید the بذاریم. مثلا چی؟ من دارم میگم اون پنجره رو، دستمو دارم نشون میدم، میگم پنجره رو باز میکنی؟ Can you please open the door؟ خب open the window. پس این the من میگم چون که دارم نشونش میدم و میدونیم کدوم پنجره رو دارم نشون میدم. Can you، ببینید دقیقا مثال خودشم همینه. Can you close the window please؟ Can you check their address on the internet؟ یه سری کلمه هم که کلن چیز میگیره، the میگیره، یعنی همیشگیه چون فقط یه دونه ازش وجود داره، مثلا خورشید، مثل ماه، اینا چون یه دونه وجود داره، مثل اینترنت ما همیشه the براش میذاریم. پس the sun, the moon, the internet. خب پارت بعدی گفته it's the best restaurant I know. اگر با من این ویدیوها رو تا الان نگاه کرده باشین میدونید که توی یک درسی ما سوپرلاتیو داشتیم. نمیدونم الان کدوم درس بود. ما سوپرلاتیو داشتیم و درس سوپرلاتیو یعنی چی؟ یعنی صفتهای ترین. قبل از صفتهای ترین ما همیشه the میذاریم. پس میشه the biggest, the best. It's the best restaurant I know. این بهترین رستورانیه که من میشناسم. خب ما the رو تلفظش رو میگیم چی؟ باید زبونمون رو اینجوری بذاریم بین دوتا دندون. بیارید زبونتون رو بیارید بین دوتا دندونتون، میگین the best. the درسته.
A or the. حالا میگه A استفاده بکنم یا the استفاده بکنم. We often use A the first time we mention a person or thing and then the next time because it is now clear who or what we are talking about. میگه که بار اول A میذاریم، بار دوم اگه همونو میخوای بگی the میذاری چون دیگه میدونه داره راجبش چی صحبت میکنه. داره اینجا دقیقا میگه let's have a pizza، بیا با هم یه پیتزا بخوریم. خب حالا داریم میگه پیتزا، مثلا پیتزا اینجا خیلی خوبه. The pizzas are very good here. خب دیگه میدونه پیتزای کجا رو داره صحبت میکنه. No article. ما بعضی وقتا اصلا article استفاده نمی کنیم. مثلا میخوایم جنرالی صحبت بکنیم، میخوایم بگم خانوم ها کلن خیلی فلانن، آقایون کلن خیلی بهمانن. خب پس میگم men are usually more interested in sports than women. She's my mother's cousin. That's Tom's chair. Jim goes to school by bus. این مثال اولی اونی بود که من گفتم و مثال بعدیشو دقت کنید. گفته she's my mother's cousin. That's Tom's chair. میگه before possessive. این نگاه کنید، این رو بهش میگیم possessive یعنی apostrophe s. Before possessives she's my mother's cousin. پس article نمیخواد، نمیگم she is the my mother cousins اصلا. With the following like breakfast, lunch, dinner. ما اصلا برای اینا قبلش نمیگیم the dinner, the lunch, the breakfast اصلا. برای مکانهایی مثل work, school, college, bed, home اینا the دوباره نمیخواد. By transportation یا go by car، مثلا car دوباره نمیخواد. Travel by train دوباره نمیخواد. حواستون باشه اینا رو باید حفظ بکنین، قانون خاصی نداره. سمت راست بریم. اول از همه اینا رو یه دور دوباره بر خودتون حفظ بکنین، بعد بیاین این قسمت رو حل بکنین. الان ویدیو رو پاز بکنین، حل کنین. خب اینم از جواب. مجدد ویدیو رو پاز بکنید، حل کنید. خب اینم از جواب. 89. درسمون اینجا تموم شد. فقط بریم این قسمت رو هم حل بکنیم. گفته thanks for your email. I would really like to write to you and practice my English. خب اینجا باید ما آرتیکل A بذاریم. I'm a student by Buenos Aires University. It is the. چرا the؟ به خاطر اینکه biggest superlative. student شغله. I'm studying. خب medicine. I'm studying. من برای مدیسن اینجا باید بذارم آرتیکل؟ نه، من دارم مدیسن میخونم. گفتیم قبل از my من میذارم یا نمیذارم؟ نه نمیذارم. my mother's possessive شد دیگه. small town. I live in small town. دوباره شماره 5 میشه I live in a small town. توی یه شهر کوچیک، یک شهر کوچیک. But I go قبل از home گفتیم نمیذاریم. weekend قبلش همیشه the میاد. پس on the weekend. I love listening to قبل از classical music ما بعد از to هم حتی ما نمیذاریم. and خب شماره 9 last week. and last week دیگه last week نمیگیم the last week یا a last week. یه چیزایی هست مشخصه، انقدر به کار بردین خودتون هم دیگه میدونین. I went to. خب برای شماره 10 اینجا amazing concert یه کنسرت عالی بوده دیگه، پس باید یه رو من بذارم. I went to یه کنسرت عالی. من رفتم به یه کنسرت عالی. پس میشه ا یا ان. چرا ان؟ چون که ا داریم اولش. پس ا او یو آی ای چون که vowel sound هستن ما ان میذاریم. و شماره 11 چرا هیچی نمیذاریم؟ at opera house here. پس چون که اسم اینجا مشخص هم هست اپرا هاوس کجاست، پس ما براش آرتیکل نمیذاریم. به همین زیبایی خوشگلی. خب پارت بعدی هم برای خودتونه. لطفا این قسمت ها رو چک بکنین، بخونین و میگه که مثلا نام ببرین، ببینین چه چیزایی رو میتونین توی جمله هاتون با آرتیکل به کار ببرین.
مثلا این مثال گفت I love fish, strawberries and chocolate cake. I don't like tomatoes. Tomatoes, why not? خب با دوستتون یا خودتون تنها سوال و جواب بپرسین. اینم از درس 11 که تموم شد. درس 12 میشالا فردا نه پس فردا اگر بتونم براتون درس 12 رو شروع میکنم که انشالله درس کتاب امریکن انگلیش فایل 1 رو ببندیم و بریم سراغ امریکن انگلیش فایل 2 به زودی زود. مواظب خودتون باشین. خدا نگهدار.